لطفاً برو، لطفاً برو، تو پسر یه مادر مهربونی. حال خوبی؟ بیا بشین، اینجا بشین. لطفاً از اینجا برو. میدونی حال ما آدم ها وقتی ناامید میشیم، پس هوایی که نفس میکشیم هم فکر میکنیم دشمنمونه. از همه چی خیلی بدمون میاد. حتی میخوایم هر کسی که میخنده خنده هاشو ازش بگیریم، چون ما خودمون غمگینیم. اما وقتی انسان خوشحال میشه چی؟ پس همه چی رو واضح و به طور درست میبینه، مگه نه؟ من قبول دارم